سلام و درود بیننده های عزیز. امروز فیرینی سیمیاندار میپزیم. این اولین بار است که در این کانال آن را درست میکنم. خیلی آسان اما فوق العاده خوشمزه است. اول به سیمیان ضرورت داریم که به این شکل آن را خرد میکنم. بعد از آن یک گیلاس شیر اضافه میکنیم، یک قاشق غذاخوری آرد ساده سفید و 5 قاشق غذاخوری نشایسته جواری و 1 پاکت شکر وانیلی و بعد همه مواد رو خوب مخلوط میکنیم. بعداً 8.5 گیلاس شیر که معادل 1 لیتر و 700 میلی لیتر می شود اضافه میکنیم. و بعد از اون میگذاریم گرم شود. وقتی گرم شد سیمیان را اضافه میکنیم و 5 دقیقه پخته میکنیم. سپس مخلوط شیر و نشایسته را قبلا آماده کرده بودیم دوباره کمی به هم میزنیم و با آهستگی و آرامی آهسته آهسته بالای شیر اضافه میکنیم و به هم میزنیم که گلوله نشود. شکر 120 گرم. با همین مقدار شکر شیرینیش کاملا مناسب است. اگر دوست داشتید می توانید مقدار بیشتر اضافه کنید. 1 قاشق غذاخوری مسکه که 40 گرم است نیز اضافه میکنیم. بعد از آن 1 قاشق چایخوری پودر ایل و 2 قاشق غذاخوری گلاب اضافه میکنیم. و به هم زدن ادامه میدیم تا کاملا پخته شود، تا همه مواد به خوبی مخلوط شود، چون نشایسته بسیار نازک است و سریع میسوزد. مدام به هم میزنیم تا غلیظ شود و سیمیان و مواد کاملا پخته شود. حالا وقت کشیدن هست. با پودر پسته و پودر گل محمدی تزیین میکنیم. شما می توانید با بادام، با چهارمغز، با هر چیزی که دوست دارید تزیین نمایید. حالا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانم و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید بسیار بسیار تشکر میکنم
از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. سلام عزیزم، خیلی ممنونم از محبت شما. خوشحالم که پسندیدید. حتما دستورات جدید رو هم آماده میکنم و در آینده به اشتراک میگذارم. همیشه سالم و خوشحال باشید. تشکر زیاد از محبت شما. حمایت شما برای من خیلی ارزشمند هست. امیدوارم همیشه شاد و موفق باشید. بسیار تشکر. امیدوارم همیشه سالم و شاد باشید و لحظات خوب را در کنار خانواده تان سپری کنید و امیدوارم همیشه موفق باشید. بسیار ممنونم عزیزم. آرزو می کنم در تمام مراحل زندگی موفق باشین. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراهی کردید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از اینکه امتحان کردید، خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه‌تان را با ما در میان بگذارید. همانطوری که همیشه مواد لازم را در صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خداوند بزرگ نگهدار همه تان تا ویدیوی بعدی.